سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ ویدیوهای قبل رو دیدید؟ فرآیندهای هم حجم، هم فشار، هم دما، چهارمی یا آخریش رو میخوایم امروز بگیم که فرآیند بی‌درروه. اگه میبینیم پای تخت همه چی نوشته شده، به خاطر اینکه یه بار نوشتیم صدا خوب ضبط نشد، فیلم دوباره داره مجددا ضبط میشه، به این دلیل شما هم در جریان باشین. از اینکه با لایک و کامنت و سابسکرایبتون منو حمایت میکنی خیلی خیلی ازتون ممنونم. ما رو به دوستاتونم معرفی کنین. بریم سر درسمون که فرایند بی‌درروه. بچه ها، دو حالت ممکنه که این فرایند بی‌دررو رخ بده. در دو حالت ما این فرایند رو میتونیم داشته باشیم. حالت اول اینه که شما دستگاهتون رو بیاین به حالتی قرار بدین، عایق بندی کامل کنین، یعنی اجازه مبادله گرما بین دستگاه و محیط ندین و کیو در این حالت بچه ها حتما چی میشه؟ صفر میشه. پس در فرایند بی‌دررو کیو صفره، چون گرمایی مبادله نمیشه. دومین حالتی که بچه این فرایند ممکنه رخ بده اینه که شما به سرعت یه کاری رو انجام بدین، یعنی فرایند انقدر سریع اتفاق بیفته که شما اجازه مبادله گرما بهش نمیدین، پس بازم کیو صفره و فرایندتون میشه فرایند بی‌دررو. همونطور که از قبل میدونید در هر فرایندی قانون اول ترمودینامیک صدق میکرد، یعنی میگفت دلتا یو که تغییرات انرژی درونی مساوی گرما به علاوه دبلیو. خب ما الان گفتیم عایق بندی میکنیم یا فرایند رو سریع انجام میدیم، پس در نتیجه گرما در این فرایند وجود نداره، پس کیو حذف میشه از این فرمول و به این نتیجه میرسیم که تغییرات انرژی درونی با کاری که روی دستگاه انجام میشه حتما برابره و یعنی هر وقت کاری که روی دستگاه انجام دادید مثبت بود، حتما تغییر انرژی درونی شما هم مثبته، یعنی دما بالا رفته. و برعکسش، حالا اگر کاری که روی دستگاه انجام میشه منفی باشه، حتما تغییرات انرژی درونی کاهشیه، یعنی دمای شما داره کاهش پیدا میکنه یا کم میشه. اینو اگر نگاه کنیم بچه ها، ما یه نمودار پیوی داریم میبینیم. در نمودار پیوی فرایند بی‌دررو همیشه شما یه منحنی دارین که روی این منحنی انبساط شدن یا بهتره بگیم منبسط شدن یا منقبض شدن و متراکم شدن دستگاه مشخص و واضحه. الان این شکلی که من اینجا کشیدم یعنی حجم در حال زیاد شدنه، پس فرایند من یه فرایند انبساطیه. توی این فرایند فشار در حال چیه بچه ها؟ کاهشه. پس اگر انبساط داشته باشیم در فرایند بی‌دررو فشار کم میشه. برعکسش بچه ها نگاه کنین، حالا دوباره یه فرایند هم بی‌دررو داریم که در این تراکم داره اتفاق میفته، یعنی حجم در حال کم شدن یا کاهشه، ولی فشار اینجا برعکس داره چی میشه؟ زیاد میشه. پس اینا میشه تغییرات حجم و تغییرات فشار در فرایند بی‌دررو عکس هم دیگه هستن. این یه نکته. نکته بعدی اینه که شما بدونید اگر در حالت انبساط هستین، خیلی وقتا بچه‌ها ما لازمه که بیایم تحلیل کنیم نمودارمون رو در حالت همدما و بی‌دررو با هم بررسی کنیم، ببینیم که چه تغییراتی نسبت به هم دارن، چه شباهت ها، چه تفاوت هایی، و این تحلیل خیلی خیلی مهمه و خیلی جاها سوال میاد. باز ما یه نمودار پیوی داریم و همونطور که تو شکل میبینید حجم در حال زیاد شدنه، یعنی اینکه انبساط رخ داده، پس حتما فشار کم میشه. اگر از نقطه آ شروع این فرایند رو در نظر بگیرید، در صورتی که همدما باشه میدونید دما در کل فرایند ثابت میمونه. مثلا نوشتیم T1، نمودار بالاییمون رو همدما فرض کردیم. حالا اگر از نقطه آ بخواد فرایند بی‌دررو رو طی کنه، چیزی که مهمه اینه که حجم در حال افزایشه، V2 من از V1 هم بزرگتره، تغییرات حجم من مثبت میشه و شما از قبل یادتون هست هر وقت انبساط داشتیم حجم زیاد میشد، کار ما چی بود بچه ها؟
آفرین منفی بود. چون کار منفیه و در فرایند بی در رو دلتا یو و دبلیو کاملا با هم انطباق دارن، تطابق میکنن، مساویان، پس دلتا یو هم در حال کاهشه. وقتی انرژی درونی کم میشه یعنی دما داره کم میشه. دما داره چی میشه؟ کاهش پیدا میکنه. پس اگر فرایند همدمای شما این بالاست، فرایند بی در رو باید بیاد پایین تر، چون گفتیم دماش این دفعه باید کاهش پیدا کنه. اینجا میذارم T2، این T1 و اگه بخواین مقایسش کنین حتما T1 از T2 بزرگتره. برعکس اینم میشه بررسی کرد. سوال کتابتونم هستین، میگه دوباره بیا توی فرایند همدما و بیدر رو، اما این دفعه در حالت تراکم مقایسه کن نمودارهای پیوی رو. من میگم این دفعه فرایند همدمام دوباره یه فرایندیه که حالا به این شکل، مثلا این نمودار پایین روی دمای T1 داره یه فرایند همدما رو به شما نشون میده. اگر این دفعه بخواین از نقطه آ فرایند بی در رو رسم کنین، میگین این بار حالا بچه ها تراکم داره رخ میده، یعنی V2 از V1 کوچیکتره، تغییرات حجم منفیه. پس W چیزی که قبلا خونده بودیم W ما مثبت میشه. حالا چون فرایند بی در روه و دلتا یو و W با هم علامتن، پس W مساوی دلتا یو، هر دو مثبتن. پس یعنی دما چی میشه؟ افزایش پیدا میکنه. چون دما زیاد میشه، حالا که میخوای نمودار بی در رو بکشی باید حتما بالاتر از نمودار همدما رسمش کنی، چون دمای من بیشتر شده، T2 من حتما از T1 بزرگتر شده. و این میشه مقایسه بچه ها دو تا فرایند همدما و بی در رو در حالت 1 انبساط 2 تراکم. امیدوارم اینو خوب یاد گرفته باشید، چون خیلی مطلب مهمیه و خیلی جاها از این استفاده میشه. مثلا کجا یه سوال پرسیده چرا وقتی درب نوشابه رو بسیار سریع باز میکنیم یه حاله رقیق، یه ابر رقیق، یه مه رقیقی یا یه بخار خیلی رقیقی شما میبینید؟ شاید شما هم تجربهشو کرده باشید. این نوشابه های شیشه‌ای رو درش رو سریع که باز میکنید یه مه رقیق اونجا تشکیل میشه. حالا دلیلش رو امروز میتونیم با چیزایی که یاد گرفتیم به شما بگیم. میگیم وقتی درب نوشابه سریع باز میشه، اولا کلمه سریع اینجا خیلی مهمه. گفتیم زمانی فرایند بی در رو اتفاق میفته که اون فرایند انقدر سریع باشه که فرصت مبادله گرما نده، یعنی کیو چی بشه؟ صفر بشه. پس فهمیدیم فرایند ما یه فرایند بی در رویه. و وقتی شما درب نوشابه رو باز میکنید، میدونید بچه ها بین مقدار نوشابه‌ای که داخل شیشه است و دربش یه مقداری گاز دی اکسید کربن و یه مقداری گاز اکسیژن هست. شما دارید در رو باز میکنید، پس حجم رو دارید زیاد میکنید. یعنی چه پدیده‌ای رخ میده؟ انبساط بی در رو. در انبساط بی در رو همونطوری که گفتیم کار منفی و دلتا یو منفی، دما کاهش پیدا میکنه. دما که کم میشه، حالا بخار به مایع تبدیل میشه و شما یه مه رقیقی اونجا مشاهده میکنید. اینجا نوشتم دلتا ویمون مثبته، پس دبلیومون منفیه، دلتا یو هم منفی، دما کاهش پیدا میکنه. میتونه این مدل سوال بپرسه، میتونم مسئله به شما بده، یعنی مقایسه دوباره فرایندها رو به شکل مسئله به شما بده. این سوال بچه ها سوال سختی نیست، ولی چون خیلی همه چی شبیه همه، یه کمی نیاز به تمرکز و دقت بیشتری داره موقع حل. میگه فرض کن 5 مول گاز آرمانی تک اتمی با فشار و حجم اولیه P1 و V1 و دمای اولیه T1 300 کلوین تا حجم نهایی V2 یه بار به صورت همدما یه بار به صورت بی‌در رو منبسط کنیم. الان نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که حجم نهایی در هر دو حالت یکسانه، چه از فرایند همدما بریم چه از فرایند بی در رو بریم، در هر دو صورت حجم ما چی میشه؟ یه عدد ثابت V2 میشه.
حالا میگه بیا مقایسه کن اگه در انبساط بی‌درو دمات بشه 285 درجه کلوین، فشار نهایی بی‌درو بگو چند برابر فشار نهایی همدماست. شما معادله گاز کامل، معادله حالت رو یادتون هست، PV مساوی nRT. اینو چون NR ثابته میتونین حذف کنین، بگین PV به روی T در یه حالت با حالت دیگه حتما چیه؟ مقدار مشخص و ثابتیه. حالا ما اینجا بین فرآیند بی‌درو و همدماشو میخوایم مقایسه کنیم. میگیم وقتی به حجم نهایی، فشار نهایی، دمای نهایی در حالت بی‌درو برسه، مقدارش مساوی هستش با همین عبارت ها در حالت همدما. چون گفتیم حجم ها ثابت، خودش گفته بود حجم نهایی در هر دو یکیه، یعنی ویدو همدما با ویدو بی‌درو یکسانه و شما میتونید ویدوها رو اینجا حذف کنید. بیایید بگید چی از من خواسته بود؟ فشار نهایی بی‌درو رو به فشار نهایی همدما تقسیم کنم. مطابقت با این معادله حتما T2 هم باید به T2 همدما تقسیم بشه. خودش داده بود دمای اولیه در واقع این 300 بود. این البته چون گفته بود که هم دمای اولیه و نهاییش یکسان میشه، پس T2 هم دما همون 300 چون دما تغییری نمیکنه مسلما. و T2 بی‌درو هم که داده 285. این دوتا عدد رو به هم تقسیم میکنین، تقریبا میشه 95 صدم. به این ترتیب میفهمید فشار در حالت بی‌درو 95 صدم نسبت به فرایند همدما بیشتره. اینم از مسئلهش که گفتیم مقایسه بین دوتا فراینده. حتما اینا رو خودتون حل کنین و حتما با خلاصه نویسی تمام مطالبی رو که بهتون میگیم توی ذهنتون بگنجونین و تمرین و تکرار فراموش نشه. امیدوارم از ویدیو امروز خوب استفاده کنین. خسته نباشین. خدا نگهدار. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نکنین. متشکرم.